بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین سیما بقیت الله فی الارضین واللعن علی اعدائهم الی یوم الدین. بحث در سند تمام شد. بحث در دلالت حدیث چون ایام عاشوراست، این بحث میمونه برای بعد. در این ایام ما سه مهم داریم. یکی نسبت به خودمون، یکی نسبت به مردم، یکی نسبت به صاحب این ایام و هر سه بحثش مفصله. اجمال مطلب اینه فرصتی برای شما پیش آمده که این فرصت بر آسا میگذره و حسرت کبراش برای فرد ما میمانه. و اون اینه که هر یک از شما می توانید متصدی بشید امر هدایت نفوس را و این کلمه گفتنش سهله، اما به کنه مطلب رسیدن در کمال صعوبت. تهذیز آیه نفر اهمیت امر رو نشون میده. فلولا نفره، این نفر برای چیست؟ لیتفقهوا فی الدین. خود شرح این آیه در این مجال میسر نیست. متعلق هیئت یک ماده هست و اون ماده مضافه. فهم هر یک از این دو اهل نظر تأمل کنن چقدر دشواره.
متعلق امر تفقه. باز خود تفقه یک هیئت داره، یک ماده داره. هم هیئت رو باید فهمید، هم ماده را. هیئت چیه؟ بین هیئات مختلفه هیئت تفعله. ماده ای که تحت این هیئت رفته چیه؟ فقه. فقه امر ذات تعلقه. فقه در قرآن فهمه. این فهم متعلق چیه؟ دینه. این دین چیه؟ این همون دینی است که ان الدین عند الله الاسلام. این همون دینی است که ابراهیم خلیل با اون عظمت وقت بناء بیت آرزوش این بود: ربنا واجعلنا مسلمین لک و من ذریتنا امة مسلمة لک. و کار شما تفقه در این دینه. منتها این کار به این سادگی میسر نمیشه. افسوس که عمر گذشت. اون وقتی که توانستیم نفهمیدیم، اون وقتی که فهمیدیم نتوانستیم. خوشا به حال اونها که در وقت توانستن بفهمن. راه رسیدن به این هدف تنها این درس و بحث نیست، چیز دیگه لازمه. اون چیه؟ اگر این برنامه را از امروز عملی کنید، خودتون انقلاب نفس رو درک خواهید کرد. خوب حدیث رو بفهمید. حدیث اینه: اشراف امتی. باز خود این حدیث شرحی داره. اولا امت او چه امتیه؟ و کذالک جعلناکم امة وسطا لتکونوا شهداء علی الناس. این ارزش امت اوست.
شهداء بر عموم بشر امت اویند. حالا باید دید اشراف این امت کیانند. اونم اشرافی که خاتم سکه شرف به سینه اونها نصب کنه. اشراف امتی حملة القرآن و اصحاب اللیل. اصاره میشه در دو کلمه. شرف، اون هم شرفی که اشرف عالم او را شرف بدانه، در این دو کلمه جمعه. حملة القرآن و اصحاب اللیل. از امروز شروع کنید، بدون استثناء هیچ روزی بر شما نگذرد مگر با این عمل، و هیچ شبی هم نگذرد مگر با اون عمل. اما روز حملة القرآن فاقرؤوا ما تیسر من القرآن. اون اندازه که میسر قرآن بخوانید. ولی راه رو باید جوری رفت که سریع به مقصد رسید. تمام دقایق کمال در روایات متشتته. باید اینها رو جمع کرد. اینجا این جمله رو فرموده، جای دیگه باز فرموده چجور حامل قرآن بشو. قرآن بخوانید، اما اون قرآن را هدیه کنید به صاحب عصر، ولی زمان. عمل رو از خود منقطع کنید، به او متصل کنید. بعد چه میکنه این؟ اون بحث فنی عظیمی داره. خود انقطاع عمل از نفس، ربط عمل به مبدأ فیض وجود، حکم اکسیری پیدا میکنه که فلز رو منقلب میکنه. این قرآن روح را عوض میکنه. این کلمه اول. کلمه دوم اصحاب اللیل. به هر وضعی که هست آخر شب بیدار بشید. فکر کنید اینها رو که میگم، خوب دقت کنید. بالاترین مقام چه مقامه؟ مقامی است که خدا برای شخص اول عالم معین کرده.
دیگه از نظر عقل و نقل غیر از این غیر معقوله. و همچه مقامی را خدا به همچه کسی وعده داد، اما به یک خصوصیت فرمود و من اللیل فتهجد به نافلة لک عسی ان یبعثک ربک مقاما محمودا. از اینجا باید فهمید چه جور عمر ما گذشت و راه رو طی نکردیم، به این شرف نرسیدیم. اشراف امتی حملة القرآن و اصحاب اللیل. اگر این چنین شدید متصل میشه نفس به مبدأ نور، از اونجا مدد میشه. اون وقت که خواهد بشر فهمید اثر تربیت این دین چیه. این نسخه عملی است، به حرف تمام نمیشه. این کاری است که باید با خودمون بکنیم. اما کاری که با مردمه که این فرصت ها از دست نره، سعی کنید در این دهه که بهار حیات دلهاست، به هر قیمتی که هست این دو کار رو انجام بدید که بالاتر از این دو پیش خدا هیچ عملی نیست. عمل اول اینه که یک گمراه از خدا را به خدا برگردانید. عبد عابق از این مولا را برگردانید به عبودیت او. این کلمه اول. کلمه دوم اینه که یک کسی که امام زمانش رو گم کرده، او رو با امام زمانش آشنا کنید. مجالستون را منحصراً در این دو کلمه صرف کنید. ارزش این دوتا هم به این حده. این بخت رو نبازید، از دست ندید. اول اون قرآن و لیل را عملی کنید، بعد متصدی هدایت مردم بشید. اون وقت اثرش اینه اگر یک گناهکار را از گناه توبه بدید، اگر یک بیگانه از امام زمان را با امام زمان آشنا کنید، اجرش ثواب 100 سال
که همه روزها را روزه بگیرید، شبها تا به صبح به عبادت قیام کنید. اغتنموا الفرص. این فرصت ها از دست نره. اما مطلب سوم، وظیفه ما نسبت به صاحب این ایام چیه؟ هیچ فهمیدیم چه خونی ریخته شد؟ هیچ دانستیم چه کسی کشته شد؟ شیخ توسی، شیخ صدوق، ابن قولوی این روایت رو نقل کردن. مختصری از این روایت بسه، چون او کجاست، خود او کجاست کسی خبر نداره. اون اندازه که ما میتونیم بگیم اینه. خوب از اینجا بقیه رو بخوانید. این نص حدیث صحیحیه که مثل شیخ انصاری در موارد احتیاط در نفوذ بر طبق سند این حدیث فتوا میده. در این حدیث مسئله اینه، اشهد، این کلمه حجت خداست، زبانی که اسمتش تضمین شده. اشهد ان دمک سکن فی الخلد، شهادت میدم خون تو در خلد مسکن کرده. کیست که بفهمه حسین ابن علی کیه؟ خلد کجاست؟ در اون ملأ اعلا که مرکز قدیسین عالمه، خون او زینت اون عالمه. کسی که جسمش اونجاست روحش کجاست؟ کیست که بفهمد که کشته شد، چه جور کشته شد، برای چه کشته شد؟ فرمود به حسین ابن سویر امام ششم، ای حسین، اون کسی که برود به زیارت او، از اینجا باید فهمید مطلب چیه. ما در حد این نیستیم که خود او رو بشناسیم.
باید نگاه کنیم ببینیم اون آخرین مرحله ای که شعاع وجود او تابیده به کجا رسیده، بعد کشف کنیم که اون آفتاب چیست و کجاست. وقتی شعاعش به زائر قبرش میخوره اینه. فرمود پیاده اگر بری به هر قدمی 1 حسنه برات مینویسن، 1 سیئه محو میکنن. سواره بری به هر جا که سم اسبت برسه به هر قدمی باد 1 حسنه ثبت، 1 سیئه محو. اینا معنی داره، یعنی از اونجا تصفیت میکنه، تجریدت میکنه تا لیاقت پیدا کنی. اونی که بهت انگیزه اینه. فرمود وقتی رسیدی به در حائر، به در حرم که رسیدی، خدا تو را از مفلحین قرار میده. خود من هنوز متحیرم چه خبر. وقتی رسیدی به در حرمش میشی از مفلحین. یعنی چه از مفلحین؟ رجوع کنید به قرآن ببینید به افلاح رسیدن چه شرایطی داره، بعد بفهمید این دستگاه چه دستگاهیه. سوره مؤمنون رو بخوانید، قد افلح المؤمنون. اما چه کسانی؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون. با اون خصوصیات تا برسه به اینجا والذین هم عن اللغو معرضون، وقتی به اینجا رسید میشد مفلحین. این مقام به قدری عظیمه. ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون. به یک زیارت او به در حائر رسیدن میشد مفلحین. این چه اکسیریه که اینجور منقلب میکنه، مبدل میکنه آهنی را به طلای احمر که قدم زده در راه قبر او. بعد مهم اینه در این دقایق فکر کنید.
فرمود وقتی از مناسکت فارغ شدی، اونجا حج بیته، با این افتراق که اون حج بیته، اینجا حج خود خداست. حج قصده، مقصد در اونجا عبارت از کعبه، اما مقصد در این زیارت خود خداست، چون به نص صحیح من زار الحسین کان کمن زار الله فی عرشه. پس از حج خدا که فارغ شدی بعد چی میشه؟ اونی که محیر العقولینه. فرمود وقتی از مناسکت فارغ شدی، خدا می نویسد تو را از فائزین، دیگه از مقام مفلحین، از در قبر او به بالا سر او منقلب میشه به فائزین. وقت مقام فائزین چیه؟ متن کلام خدا رو باید دید تا حدیث رو فهمید. الذین آمنو، حالا ببینید چه دقایقیه، چه شرایطیه تا برسه به اینجا. الذین آمنو و هاجروا، این کلمه دوم، و جاهدوا فی سبیل الله باموالهم و انفسهم اعظم درجة عند الله و اولئک هم الفائزون. مقام فائزون این مقامه. یبشرهم ربهم برحمت من و رضوان و جنات لهم فیها نعیم مقیم خالدین فیها ابدا ان الله عنده اجر عظیم. و این مرحله که مرحله کمال سعادت بشری در گرو بالای سر قبر حسین ابن علی. کسی که اینجور منقلب میکنه زیارت قبرش، آیا روز قیامت اون وقتی که مادرش اون هم با اون پهلوی شکسته، اون بازوی برم کرده، اون پیراهنی که به همچه خونی آغشته بر سر بیندازه چه خواهد شد و چه خواهد کرد؟ اینه که این مملکت باید امسال یک پارچه بشه. یا حسین، باید سر تا سر این مملکت شیون سیحه در ادای یک همچه کسی، عالمی منقلبه
مردم خیال میکنن این عزاداری ها در حد افراط. عقل کجا، شعور کجا؟ هر جهت تفریطه. واقعیست که نص صحیح اینه بر او گریه کرد جمیع الخلائق، بکت السماوات السبع. سماوات سبع بر او گریه کرد، بکت السماوات السبع والارضون السبع و ما فیهن و ما بینهن و ما یرا و ما لا یرا. مردم باید بیدار بشن. ابن حجر هیتمی تصریح کرده تمام رجال عامه، اونها که اهل حدیثند و نظرن، ضبط کردن که وقتی سر او بالای نیزه رفت در تمام زمین هر جا سنگ از کره برداشتن خون جوشید. وظیفه مردم در ایام عاشورا چیه؟ ای شیعه علی ابن ابی طالب، به این لاطائلات گوش ندید. اگر دستتون از دامن او کوتاه شد خسر دنیا و الاخره اید. این دین، این توحید، این قرآن فقط زنده به خون اوست که با این قدم، با این عمل کاری کرد که تا روز قیامت این دین آسیب نبینه. و اوضح بک الکتاب و اوضح بک الکتاب، پرده از چهره قرآن او برداشت، ایمان و دین را او زنده کرد. چرا 124,000 پیغمبر مثل پروانه دور قبرش میگردن؟ چون اگر عاشورای او نبود، اون چه انبیا، اون چه مرسلین آورده بودن به باد فنا رفته بود. اللهم صل و سلم علیه صلاة دائمة. اللهم صل علی الحسین و علی